چند روز پیش نخست وزیر جوان مسلمان اسکاتلند اصالتا پاکستانی شد نخست وزیر اسکاتلند. یک جوان کم سن و سال، فکر نکنم 40 سالش بود، شهردار لندن دوباره یک مسلمان پاکستانی. دیگه مسلمان ها در اروپا دارن قله رو میگیرن. آمار مساجد تو فرانسه و انگلیس و اونها روز به روز داره بالاتر میره. اونا از روی تحقیق هنرپیشه ها خیلی هاشون دارن مسلمان میشن. همونایی که ما فکر میکنیم اینا دیگه از شهرت و لذت و شهوت و ثروت گذشتن، تو خلوت خودشون وقتی میخوان بخوابن تو اون خلوت احساس نیاز میکنن به اون خلأ خودشون نشون میده. کتاب از آهنگ پاپ تا آهنگ ناب برید بخونید. نحوه مسلمان شدن بیش از 100 نفر از هنرپیشه ها و خواننده های پاپ و رپ و کشیش های مسیحی و فلسفه دانا و امثال روژه جارودی فرانسوی بعد از 30 سال تحقیق رو به قبله اسلام استاد. و ما مسلمان ها این دین به این عظمت، این قرآن که اروپا رو مات و مبهوت کرده، مستشرقین و خاورشناسا رو مات و مبهوت کرده، فقط متدینین ما فقط اونو دیگه میبوسن. امروز مشکلی که در جهان اسلام هست، بیسوادان متدین و تحصیل کرده های غیر متدین. بیسوادا باید خودشون رو به علم آراسته بکنن و تحصیل کرده ها رو باید خودشون رو با تقوا و ایمان وسایل و ابزار باید از اون چیزی باشه. وقتی اصل قضیه رو قبول کردیم، رب العالمین رو قبول کردیم، باید ابزار و وسایلی و نسخه‌ای که اون برای ما پیچیده بهش عمل بکنیم. دین خرافی نیست، دین بدعت و شرکیات نیست، دین سلیقه های شخصی نیست. الحمدلله الان در کشور ما موجی از حرکت های توحیدی را افتاده، انزجار از خرافات و بدعت ها و شرکیات را افتاده. کشور داره متحول میشه. دیگه کسی نیت کردم 4 رکعت نماز فرض ظهر اجباری از ترس اخراجی دیگه کسی نمیخونه. من و تو چقدر نقش داریم تو آگاهی جامعه. تجار ما چقدر نقش دارن. شیخ یوسف درباره تجار صحبت کرد، درباره زکات صحبت کرد. تجار ما اگر تو بندر عباس 5000 تا تاجر داشته باشیم، هر تاجری هزینه یک دانشجوی فوق لیسانس و دکترا قبول بکنه. اون استعداد داره میخونه فوق لیسانس و دکترا تو هر تخصصی، نفت و گاز، مدیریت، پتروشیمی، هر چی که بخونه، حقوق. هر تاجری بیاد هزینه یک بورسیه یک دانشجو رو پرداخت بکنه. 5000 تا تاجر، 5000 تا دانشجو فوق لیسانس و دکترا. بعد از 10 سال نها کن چی میشه.
اگر زکات هم میخوای بدید، زکات به فقیر تولید کننده بدید. فقیری که امروز دانشجوست، به خاطر ترمش انصراف میده، باهوشه، با استعداده، تو از زکات هم میتونی بهش بدید، ولی بهتره که بهش قرض بدید. اگه تاجرید، اهل معامله هستید، بسم الله با خدا معامله بکنید. 5000 تاجر بندر عباسی بیان، 5000 دانشجوی ضعیف و فقیر و چه که استعداد دارن تو کشور گرسیه بکنن، بهشون قرض بدن. بعد از 10 سال تو چند هزار فوق لیسانس و دکترا تو 50 تا 100 تا تخصص دارید، جامعه رو متحول کردید. ولی تجار ما چطوری زکات میدن؟ در خونهشون صف کشیدن 50-100 نفر 100,000 تومان، 100,000 تومان، 100,000 تومان، 100,000 تومان، 100,000 تومان. هم توهین به فقیر میکنن و هم گداپروری میکنن. بعضی جنس های بنجولی و استوکی که تو مغازه‌شون مونده حساب میکنن همون به اسم زکات میدن به فقرا. خودشون هم شیخ خودشونن و مفتی خودشونن. جنس های موندی که کسی نمیخره حساب زکاتشون میکنن، پرداخت میکنن. خدا مال پاک و زیبا رو قبول میکنه. لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون. منت سر فقیر نذارید. از فقیر تشکر بکنید که اگر فقیر زکات تو رو قبول بکنه، اگر نکنه چه کار میکنید؟ رو دستت میمونه. و چهارم ارزیابی، مبدأ، مقصد، وسایل و ابزار ارزیابی. هر کسی ارزیابی نداره، حساب کتاب نداره، ورشکست میشه. حساب و کتاب داشته باشیم. حضرت عمر خیزرانی داشت رضی الله عنه، روز دیگران رو تنبیه میکرد اگه کسی خلافی میکرد، اما شب که میشد وقتی به خلوت خودش میرفت که بخوابه، این لنگشو بالا میکشید تا ساق پاکش تا زانوش، لنگی که پوشیده بود بالا میکشید. وقتی در خلوت خودش به بستر میرفت بالا میکشید تا زانوش. خیزرانی که به روز خلافکارا رو تنبیه میکرد میزد به ساق پای خودش، ای عمر حساب پس بده، امروز از صبح تا غروب تا شب چه کار کردید؟ و حضرت عمر رضی الله عنه میگه که اگر روز قیامت صدا بزنن در دشت محشر که همه خلائق بهشتی هن مگر یک نفر عمر، فکر میکنه اون یک نفر عمره. از خودش راضی نبود. ما 4 رکعت نماز میخونیم، مردم رو همه جهنمی میدونیم، خدا اونو نمیبخشه، خدا اونو فلان میکنه، اینو فلان، اون اینطوره. غرور با عبادت خیلی بده. معصیت با ندامت خیلی بهتر از غرور با عبادته. انسانی که عبادت و بندگی خدا میکنه باید متواضع باشه، نگاه خوبی به بندگان خدا داشته باشه، به بندگان خدا فرصت بده همونطور خدا به خودش فرصت داده.